خوشحالم که در خدمت شما هستم با برنامه‌ای درباره تاریخ ایران، درباره تاریخ دوره صفوی، تاریخ دوره‌ای که زندگی ما و شما رو عوض کرد، هرچند که این سلسله ظاهراً از بین رفته. اتفاقاتی که تقریباً 500 سال پیش رخ داده امروز بر زندگی همه ما و شما تأثیرش هست. به سلطنت رسیدن اولین شاه صفوی به نظر من یک سکوت عامدانه در ایران در مورد سلسله صفوی هست و هر چیزش رو کوشش میکنن که به ما نگن. بعضی چیزها و خیلی چیزهای مهم رو از ما و شما مخفی میکنن. اما شما میدونید که 500 سال قبل نامی از روحانی نبود، از روحانی شیعه در ایران نبود، نام و نشان و اثری ازش نبود. نه کسی حجت الاسلام میشناخت، نه کسی آیت الله رو میشناخت، نه اسمها همه جدید، آیت الله عظما رو میشناخت، مرجع تقلید، اینا چیزایی نبود و هیچ کس به طور مطلقاً اینجور مردم رو نمیشناختن. پس ما باید اینها رو بشناسیم. بسم الله و الحمد لله و السلام و الصلاة علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. سلام بر شما بینندگان عزیز، بینندگان عزیز شبکه وصال حق. ما رفته رفته زندگی 7 پادشاه صفوی رو برای شما شرح دادیم و حالا رسیدیم به زندگی 8مین پادشاه که در سال 1077 به حکومت رسید. یعنی چند سال پیش، الان 1433 هجری قمری است و تقریبا میشه 350 سال پیش. دفعه قبل دیدی زندگی شاه عباس ثانی رو براتون گفتیم که ایشون هم 2 پسر داشت. یکی اسمش بود صفی میرزا که از یک زن چرکسی بود و دیگه حمزه میرزا که از زنی گرجی بود، گرجستانی. صفی میرزا با اینکه پسر بزرگ بود ولی به دلیلی که بر ما معلوم نیست مورد غضب پادشاه قرار گرفت، پدرش قرار گرفت و زندانی شد. پسر کوچیکش به اصطلاح حمزه میرزا ولیعت بود. منتها وقتی که شاه مرد و همونطور که میدونید زود مرد به خاطر بیماری به اصطلاح آمیزشی تقریبا که گرفته بود، قرار شد که هم پسر 8 سالش پادشاه بشه. اما مادر پسر بزرگش، مادر صفی میرزا، به کمک خواجه ها، حالا دیگه خواجه سراها، حالا دیگه بزرگان کشور بودن، یکیش بود آقا مبارک که اصلا به اصطلاح ولی همین بچه کوچیک هم بود. این با مادر پسر بزرگ ساخت و برادر کوچیک رو کشت و برادر بزرگ خود به خود دیگه کسی نمونده بود، به پادشاهی قزلباش‌ها رسید، به پادشاهی صفوی ها رسید که قزلباش‌ها به اصطلاح ارتش بودن. این دخالت آقا مبارک و دیگه خواجه سرای‌ها و زنان حرمسرا خود به خود به شما ثابت میکنه که پادشاهی از دست مردان صفوی ها افتاده به دست زنان و به اصطلاح نامردها. این پادشاه جوان بود دیگه، کاری هم به کار معشون که گفته بودم که اینها همه در حرمسراها بزرگ می شدن دیگه. اینطور نبود که وقتی در جوانی یا در نوجوانی برن و امور کشورداری رو یاد بگیرن. میترسیدن، پدرای اینا از اینا میترسید. مثلا این زندانی بود. کجا زندانی بود؟ در بین زنا. طبعا دیگه این عادت کرد به این که بین زنا باشه و پادشاه دیگه باید کشور اداره کنه. این به این کار نداشت، بیشتر به شهوت و شراب و این چیزها. تا آخر عمر این آقا به همین چیزها مبتلا بود. حالا ما داریم به دوره انحطاط صفوی ها میرسیم و جالب است که شما این برنامه رو خوب ببینید که چه باعث شد که دولت صفوی
از بین بره. اون عوامل امروز هم هست تو کشور ما. این به یک معنی بشارت است، به یک معنی بدبختی ملت ماست، ولی به یک معنی بشارت است که همون چیزهایی که باعث شد صفوی‌ها از بین برن امروز در ایران ما موجوده و شما الان من که زندگی همین پادشاه رو بگم متوجه خواهید شد که شباهت عجیبی است در دوران 350 سال پیش و دوران امروز ما. یادتون باشه که ایشون تا سال 1106 حکومت کرد و در سال 1113 پادشاهی صفوی در اصفهان از بین رفت. یعنی چند سال بعد؟ تقریبا 10 سال بعد تقریبا. حالا برگردیم به زندگی آقای شاه سلیمان ثانی. چرا حالا اسمش صفی بود شد شاه سلیمان؟ این آقا در زندگی مرض داشت. این مرضی که نقرس بهش میگن، مرض پولداراست، از بس که گوشت میخورن. این از همون کوچیکی داشت و علاوه بر این وقتی که به این حکومت رسید در شهر خشکسالی شد در کشور، وضعیت مردم خیلی خراب شد. اینها که اعتقاد به جادو جنبل داشتن، منجم باشی داشتن، همشون منجم باشی داشتن کنار شیخ الاسلام. شیخ الاسلام اینم تا یادم نره بگم که محمد باقر مجلسی بود، همون به اصطلاح بزرگترین عالم شیعه ها که کتاب های مختلف براشون نوشته و دین امروزی از اونها براشون مونده. و شیعه ها، علمای شیعه اسمونو که میگیرن بدون وضو اسمشو نمیگن و همیشه رحمت الله علیه میگن. و این محمد باقر مجلسی از زیر بوته به عمل نیامده بود. پدرش هم شیخ الاسلام بود در دستگاه صفوی ها که اونم شاگرد شیخ بهایی بود و یعنی اینها تمام صفوی ها با اینها گره خورده بود. ولی حالا داشت قدرت محمد باقر مجلسی زیاد میشد. ولی در کنار محمد باقر مجلسی منجم ها هم بودن، چون که هیچ فرقی با هم اختلافی نداشتن. منجم ها و علمای شیعه با هم اختلافی ندارن، مثل مذاهب اهل سنت نیست که سحر جادو رو کفر بدونه و ساحر رو شایسته مرگ بدونه. خودشون این تو کتاباشون هم چیزا رو نوشتن. من به یاد دارم پدر من که صبح از خونه بیرون میرفت همین کتابا اینا رو باز میکرد، این نقشه ها داشت، اون نقشه رو نگاه میکرد که اگه نقشه رو نگاه کنی روزت خوب میشه. این از دوران صفوی به ما مونده، ارثیه شوم اونهاست. به هر حال منجما بهش گفتن که آقا تو باید در وقتی که تو شما پادشاهی تاجگذاری کردی اون روز شوم بوده، دوباره تاجگذاری کن، اسمت هم عوض کن. این کارهای خنده‌دار بچگانه. سر خدا رو کلاه میذارن، سر به اصطلاح ساعت صد و شوم رو کلاه میذارن. به هر حال اینم اسم خودش عوض کرد، از شاه صفی شد به شاه سلیمان، تا به اصطلاح مثل حضرت سلیمان پادشاهی عظیمی داشته باشه به قول خودش. و دیگه این که در روز نوروز که یک روز مقدس است پیش شیعه ها، روز عید قدیر خم هم در همین روز نوروز است، در اون روز تاجگذاری کرد و به اصطلاح و از غذای روزگار خشکسالی هم از بین رفت و بیماریش هم بهتر شد. فتنه‌ای که خدا برای اینا گذاشت، بیماریش هم بهتر شد و خشکسالی هم از بین رفت و ایمان اینها به منجم‌ها و جادوگرها بیشتر شد. گفتیم پادشاه زیاد به امور مملکتی علاقه نداشت، اما در عوض یک خوششانسی داشت که یک وزیر خیلی لایقی داشت به نام شیخ علی خان زنگنه. زنگنه همون قوم مشهوری است که در کردستان هستن، از خانواده‌های مشهور کردستان هستن و این اصلا فرماندار یا بگیم استاندار کرمانشاه بود. و شاه که به پادشاهی رسید این رو وزیر خودش کرد و ایشون تا سال 1100 یعنی 6 سال قبل از مرگ خود پادشاه وزیر بود و ای کاش 6 سال بعد از مرگ پادشاه زنده می بود، چرا که مرگ این اوضاع رو به هم ریخت. ایشون با لیاقت کشور اداره میکرد و این مسئله معروف که ما میشنویم شاه میبخشه شیخ علی نمیبخشه از زمان ایشون مون، چرا که ایشون فرمانهای شاه هم اصلاح میکرد. تقریبا همه کارا در دستش بود، البته نه اینکه خود سر باشه. خود شاه بهش گفته بود که آقا من کار به مملکت ندارم، من بذار به شراب و کبابم، تو کشور رو اداره کن. و ایشون دیگه موضوعات پیش پادشاه نمیبرد، با خود پادشاه به توافق رسیده بود، کشور رو اداره میکرد و اگر وقتی هم شاه براش یک مثال چیزی میداد، چون که باش توافق کرده بود از قبلا، ایشون اجرا نمیکرد، اگه اسرافی میکرد تا اونجایی که میتونست. و از خوششانسی این وزیر این است که حتما خیلی باهوش بوده که سرش هم به باد نداده، یعنی اونقدر زنها و نمیدونم خواجه های حرمسرا و دیگران رو
آزار نداده که برای این چغلی کنن و این رو از کار برکنار کنن و به کشتن بدن. تا آخر عمر تقریبا 80 سال زندگی کرد و همونطور که گفتم در وقتی که هنوز وزیر بود از جهان خاکی رفت. و شاه بدون این مشورت این کاری نمی کرد. تا وقتی که این بود مورش معتبر بود و تمام وزارت خارجه و داخله همه چی در دستش بود. البته کشور از هم گسیخته بود از زمان دو پادشاه قبلی. این فقط اینقدر تونست که نذاره خیلی از این بیشتر خراب بشه، گرنه خرابی بود. نه این است که خرابی نبود، کارخونه ها بسته بود، وضع مالی کشور خراب بود، منتها با توجه به اصطلاح امکانات اون روز این تونست دیگه 20 سال این پادشاهی رو نگه داره. یعنی این در سرای، یعنی فکر کنه یه چیز در حال سقوط رو ایشون بالاخره نگه داشت. این نوعی لیاقته. اما بعد از مردن این شاه به طور کلی به حرم پناه برد و کارا رو سپرد به دست زنها و مادر خودش. شورایی از خواجه ها و زنان حرم، زنان خودش و مادرش، اینا کشور رو اداره میکردن دیگه. حتی بعد از اون دیگه وزیری هم نداشت. و چون که حرمسرا پادشاه کشور بود و باز اینا غیرت ظاهری داشتن، مردان نمیتونستن بیان با زنای حرم صحبت کنن، خواجه ها واسطه بودن بین زنان حرم و درباریان. خواجه هم قدرت گرفتن. یک بلبشویی شد که نگو نپرس. حالا ما به زنای حرمسرا رسیدیم، کمی از این زنان برای شما صحبت کنیم. گفتیم که از برکات یا از شومی‌های مذهب شیعه چیزی درست شده به نام حرمسرا. البته حرمسرا من نمیگم که در کشورهای دیگه بین سنی ها نبود، منتها اینطور نبود که زن عقدی داشته باشن. کنیزا رو نگه می داشتن و کنیزا دیگه بود همیشه، ولیکن به این اوج خودش فقط زمان ساسانی ها و زمان صفوی ها بود توش، چرا که اینها به 4 زن عقدی قانع نبودن و صدها زن می گرفتن. یکی از مشخصاتی است که بعد از ورود شیعه به ایران این مسئله وارد آسیب‌های اجتماعی کشور ما شد. این زنها خرج زیادی هم می‌کردن. زنها دیگه خودش خرج می‌کنه، وقتی که پادشاه باشه دیگه چقدر خرج کنه برای آرایش خودش، برای لباس خودش، و وقتا لباس‌ها به اصطلاح و بعد کنیزا هم لباس خوب باید می‌پوشوندن و خلاصه پول زیادی اینا مصرف می‌کردن و بر روی خزانه که اون وقتا که کارخونه هم نبود همه باید از این زارعی بدبخت می‌گرفتن. البته درآمدی از صنعت روسپیگری و امرودگری هم داشتن متاسفانه. شاه با اینکه گاهی با اینکه وزیری، با اینکه شیخ الاسلامش محمد باقر خان مجلسی بود، اما شرابخوار قهاری بود و ای کاش خودش شراب میخورد. فقط این رسمی که از اول توشون بود. اما بازم چون که حالا مذهبی ها کمی تبلیغات میکردن که آقا شراب نباشه، گفتم کم کم کار داشت میافتاد از دست صوفیا به دست علمای 12 امامی که انقلاب صوفیا رو میدزدیدن. این دزدیدن انقلاب ها یکی از خاصیت های این هاست. میتونن انقلاب رو بدزدن، یک ظاهر صلاحی برای خود میکنن، یک ظاهر سالوسانه‌ای برای خود درست میکنن، کم کم انقلاب رو میدزدن. من نمیگم الان انقلاب صوفیا خوب بود یا کار اینا بد بود، طبعا کار اینا بهتر از اونا بود که شراب رو میخواستن ممنوع کنن در آخر حکومت خود، ولیکن در تمام مدت علمای صفوی سکوت کردن تا آخرش. البته اینم نه به خاطر اینکه، بارها براتون گفتم، نه به خاطر اینکه اینها عقیده داشتن به اینکه شراب حرومه. من یقین دارم کسایی که مذهب 12 امامی رو در کوههای جبل عامل لبنان ساختن شراب رو حلال میدونستن. شهید اول اینا رو که قاضی عثمانی کشت به خاطر همین حلال دونستن شراب کشت و خبر نداشت که لواط هم حلال میدونن. منتها حالا اینا دولت تشکیل داده بودن و این دولت بالاخره روز به روز محدودتر میشد و از اون طرف دیگه در بین دریای از مسلمان ها اینا غرق بودن. هندیان بودن، ازبکان بودن، عثمانیان بودن، عرب ها هم بودن، مصریان بودن. لذا اینها میخواستن که به اصطلاح دینشون اینطوری نباشه که از چارچوب اسلام بیرون باشه که اینا رو کافر بگن. احتیاج داشتن که تو شهر رضا برای همین شرابخوری رو درست نمیدونستن دیگه، فقهشون به جا افتاده بود شرابخوری رو دیگه. ولی با این وجود شاهی که اینا بهش رضوان الله علیه میگن، شاهی که برای اینها امام رضا رو، این شاه هم امام رضا رو خیلی توصیه داد، خیلی کارهایی در همین آبادی قبرها انجام داد. همین شاه نه فقط خودش شراب میخورد که درباریان هم میگفت حتما باید شراب بخورید. اصرار عجیبی داشت که تمام درباریان شراب بخورن. حالا چرا؟ فکر میکرد که شراب بخورن مست میشن، از دهان اینا میتونه حرفا رو
بگیره بکشه بیرون، یعنی شرابخوری رو مفید میدید. در همون حال تعصب مذهبی هم اینشا داشت. ارامنه رو که تا اون وقت آزاد بودن، یهودی‌ها رو که در طول تاریخ در کشورهای اسلامی آزاد بودن رو به شدت آزار و اذیت داد و خیلی هاشون هم کشت و توهین‌های نامعقولی هم براشون انجام داد. باز دست زد، گفتم یک فساد دیگه میاره. عقل که ضایع شد، عیاشی که اومد و جوانی هم که همراهش باشه، به اصطلاح فساد زیادتر میشه. ایشون دست به چون که زنها هم دور و برش بودن، خواجه سرا هم دورش بودن، اسراف‌های عظیمی کرد، خزانه رو تهی کرد. آخرش که فهمید پول نیست، خزانه محکم کرد، به اصطلاح خرج نکرد، منصبا رو فروخت. خلاصه بلبشویی به راه انداخت که همونطوری که گفتم کشور به طور کلی به هم ریخت. یک چیزایی شد تا وقتی که آقای شیخ علی خان زنگنه زنده بود اصلاح کرد خیلی چیزاشو، ولی که بعد از مرگ او به سرعت کشور راه سراسیری رو در دست پیش گرفت. یکی از مصیبت‌های دیگه شاه عباس، گفتم انسان که لگام نزنه به خواسته‌های خود نمیتونه صبر کنه. حالا این زنها چقدر داشتن، حالا این یک بازی دیگه درست کرده بود، چقدر دلش می‌خواست میتونست کنیز بگیره. علمایش بهش اجازه داده بودن که 500 تا زنم بگیره و میگرفتنم. منتها بازم هوس کرد که شکار کنه زنا رو. یک تفریحی که در دوره به وجود اومد این است که زنا رو شکار میکرد. یعنی چه؟ یعنی میدزدید و دیگران تشویق براش تشویق میکرد که برای زنهای زیبا رو بدزدن. این یکی از مصیبت‌های دیگه قوم ما، ملت ما در عصر شاه سلیمان صفوی بود که زنها رو میدزدیدن. حتی زنهای ارمنی رو خصوصا علت علاقه اونها به زنهای ارمنی نمیدونم چیز، یک بار 25 تا رو دزدیدن. در اون وقت اروپایی‌ها اومده بودن، مثل که حالا که تو دنیا پراکنده شدن، از اون وقت تو محله اصفهان دیگه یک شهر بزرگ شده بود، در محله از اصفهان سفرای غربی و تاجرای غربی می نشستن و اینا داشتن پدر ما رو در می آوردن. حالا بهتون میگم که چیکار داشتن میکردن. اینها حتی زنها اینا رو 8 تا زن اروپایی رو هم دزدید که سفیر سوئد اعتراض کرد و تونست این زنها رو برگردونه. سفیر سوئد هم اون وقت در ایران بود. ولیکن این حرکت جنون آمیز و حرص این و ولای این به زن تا آخر عمرش باهاش باقی بود و این رسم رو تشویق میکرد. براش دختران زیبا رو پیشکش میکردن و یعنی دختران زیبا یعنی چی پیشکش میکردن؟ اینا از خانه بابا میدوزیدن میآوردن برای شاه میدادن که حالا بود جلودار اینا بشه. طبعا علمای شیعه که تنها به اصطلاح ظاهرا تنها پایگاه تکیه مردم بودن هم در اینجا همراه شاه بودن و هرگز زبان به اعتراض بر نگشودن. ما رفتیم بیرون از مسئله زنهای حرم. زنهای حرم داشتیم از زنهای حرم صحبت میکردم که زنهای حرم خرج زیادی میکردن برای اینکه چون بیکارم بودن بیچاره دیگه نمیتونستن از چیز به اصطلاح در جامعه هم بگردن، تو حرم محصور بودن، لذا برای خود تفریحات درست کردن و شاه رو وادار میکردن که پول این تفریحات رو مثلا شکار میرفتن و در سفرهای جنگی هم گاگای شاهان صفوی همراه خود بعضی زنها رو میبردن. زنها از رفتن به سفرها خوشحال میشدن عوض بودن اونجا و از سفرهای مذهبی هم برای اینکه با یک تیر دوسته نشون بود هم باب شد. به معنی اینکه ما میخوایم سفر بریم کربلا بریم مشهد بریم اینور بریم اونور بریم، به تفریح از حرم بیرون می اومدند و در زمین سیر میکردند و از این رسم ظالمانه‌ای که علمای شیعه برای این بیچارا برای این زنا گذاشته بودن که همه رو محبوس کرده بودن به یک مرد و اون مردم تازه به اینا علاقه نشون نمیداد. یعنی صدها زن داشتن این پادشاهاشون بزرگانشون، اما اون باز میرفت زنای دیگر شکار میکرد. مگر یک انسان چقدر قدرت داره؟ شب میتونه دیگه فقط با یک زن باشه. و این زنها طبعا وقتی از زندگی عادی محروم بودن، از فرزند محروم بودن، از محبت شوهر محروم بودن، حتی از دیدن فامیلای خود محروم بودن، دیگه برای خود مجبور بودن یک تفریحاتی درست کنن. یکی از این تفریحات سفر به زیارت ها بود و این خیلی باب شد در خصوصا در همین دوره همین پادشاه. حرم سرا بر کشور هم خیلی تاثیر گذاشت، چرا که این پادشاهان که گاگاهی به اصطلاح حالشون به جا بود، زنایی که دوست داشتن پول زیادی بهشون میدادن. علاوه بر اینا درباریان هم به این زنا رشوه میدادن برای مسائل مختلفه. اینها یک طبقه پولدار باز این زنا تبدیل شدن. بعضیاشون که خوش نصیب تر بودن طبقه پولدار تبدیل شدن و وقتی که در کارهای کشور دخالت کردن اون وقت دیگه تازه بیشتر دستشون باز شد
و این هم بر اقتصاد کشور ما به اصطلاح سایه سنگین انداخت. دیگه مشکل دیگه بود این که شاه فقط کاری که میکرد عوضی که کشور رو آباد کنه، کارخانه حریرسازی همه چی از بین رفته، قبر امام رضا رو آباد میکنه، مثل دوره خود ما که ستونهای طلایی برای امام موسی کاظم و نمیدونم امام علی و امام حسین و اینا میسازن که بهش میگه اینا چرا مردم میگه نون نداریم، دختر میگه من دیشبم پنیر خوردم، امروزم پنیر خوردم، دیروزم پنیر خوردم، یعنی پول نداره غذا بخوره بیچاره. میگه به شما چه، مردم خودشون میدن. این حرف رو میزنن. و این پادشاه سلیمان یک کار دیگه هم کرد بود. سیدا رو البته ناز میداد، حتی فرزندان خواجه عبدالله انصاری، حالا ما خدا میدونه فرزندای عبدالله انصاری بودن یا نبودن، به خاطر اینکه فکر میکرد که حضرت جابر ابن عبدالله انصاری از شیعه هاست، فرزنداش هم از مالیات معاف کرده بود. خب حالا برسیم به مسئله سقوط صفوی ها که از دوره شاه سلیمان شروع شد، در دوره پسر شاه سلطان حسین به اتمام رسید. یک علت سقوط که اون امروز هم هست این است که پول ایران ارزشش پایین اومد. مثل که حالا پول کشور ما روز به روز ارزشش پایین میاد و در زمان شاه اگر 5 تومن $1 میشد، حالا 2200 تومن $1. تا 2 سال 3 سال پیش 1000 تومن $1 بود. همینطور سقوط میکنه. این سقوط آزاد در زمان شاه سلیمان هم شروع شد. پولای ایران از ایران رفت. و بعد شاه چیکار کرد؟ همون کاری کرد که دولت امروز ایران انجام میده، که میگم یعنی سقوط اینا به هم شبیه. شاه پول تقلبی چاپ کرد، یعنی پولی که با طلا کمتری توش داشت. اون موقع که حالا اسکناس نبود، طلا و نقره توش به کار میبردن، طلا و نقره کمتری، پول ایران از ایران میرفت. مثل که حالا همش رفته اروپا و نمیدونم خلیج و اینا، خلیج فارس اون طرف، در دبی و کویت و اون طرفا، ترکیه رفته. در اون وقت هم پول ایران میرفت، اکثر به طرف بصره میرفت که یک بندر دریایی بود و از اونجا خارج میشد، بیشتر در هند میرفت یا جای دیگه. این مجبور شد پول تقلبی چاپ کنه، یعنی بازم پول ارزشش پایین تر اومد. مثل که حالا پول بی پشتوانه چاپ میکنن، شما باید یک کیسه پول بگیرید تا برید چیزی بخرید، در حالی که همین پول در زمان شاه 5 تومنش $1 بود. در عرض 33 سال به 2300 تومان، به 2200 تومان $1 رسیده. این همون قضیه است که در زمان شاه سلیمان اتفاق افتاد. علتش چی بود؟ علتش همین اسراف‌هایی بود که زنها می‌کردن یا شاهزاده‌ها می‌کردن یا به قول امروزی آقازاده‌ها می‌کردن. اون روز نخوندید که مثلا اسب خانم دختر خانم آقای رفسنجانی روزی 100,000 تومان فقط هندونه می‌خوره؟ طبعا کسی که گفته از بین خودشون بوده. 100,000 تومان اون وقت حالا یعنی میشه 400,000 تومان، حالا روزی 400-500,000 تومان فقط اسبش چی میخوره. حالا این اسب که نگه میداره، اسب فقط یکی از اسباب زینت این خانم شاهزاده است که تا دیروز به اصطلاح الاغم نداشتن، ماشینا که نه، هواپیماها دارن، شرکت‌های هواپیمایی دارن. این بر حساب چیست؟ این بر حساب فساده، نه اینکه به لیاقت خودشون پیدا کرده باشن. فقط یکی هم نیست، همشون همین مشکل دارن. این همین قضیه در زمان شاه سلیمان اتفاق افتاد. یک عده پولدار شدن، همونطوری که گفتم زنای حرم و دیگران و با درباریا مثل حالا آخونده و آقازاده ها و اکثر ملت به فلاکت رسیدن. طبعا ملت نمیتونه جنگ کنه. ملت چیکار میکنه؟ میره با رفتن خودش پولم با خودش میبره. پولی که برد ارزش پول پایین میاد، مثل چیزی که دقیقاً امروز داره در ایران اتفاق میفته. دیگه چی میشه؟ دیگه وقتی که ارزش پول پایین اومد، کارخونه ها میخوابه. ببینید یک کشور زمان شاه عباس که اینها اینقدر ایران رو پیش برده بودن، این است که این آدم مثال کارخانه‌های حریر سازی رو خیلی زیاد کرده بود. حتی جنگی که با پادشاهان عثمانی داشتن یک علتش انگیزه اقتصادی بود، مثل حال جنگ‌ها بر سر نفت و چاهای نفته. وقتی که پول ارزشش پایین اومد، کارخانه‌ها بسته میشه. کارخانه‌ها که بسته شد، وضع بدتر میشه، به سقوط آزاد میشه. یکی بعد دیگری تاثیر میذاره، به کشور به طرف سقوط میره، نارضایتی مردم زیاد میشه. در زمان شاه سلطان حسین، شاه سلطان همین سلیمان، علاوه بر اینکه وضع اقتصادی کشور خراب کرد، علاوه بر اینکه خودشون از درون فاسد بودن، مثل علمای فعلی ما، پادشاهان فعلی ما خودشون از درون فاسد هستن، اکثر فسادا رو دارن. اون روز مگه ما نشنیدیم که پسر آقای تولیت نمیدونم آستان قدس رضوی چند بار ها فسادش در اومده؟ فساد آخرش این است که به یک خانم گفته که من میخوام پولدار بشم، بهش پول داده که یک فیلم بساز درباره همین امام رضا. هر چی پول ما داریم سر امام رضا خرج میکنن. امام رضا بیچاره اگر زنده بود سر اینا رو میبرید که آقا چیکار میکنید، پول از سفره مردم میارید و برای من خرج میکنید. اون خانم تو کره دیده بودش که
داستانش مشهور. این روزا ما شنیدیم که پسر آقای واعظ طبسی که از اول انقلاب پادشاه خراسان و 2-3 بار فساد پسرش در اومده، ناصر طبسی یه بار گفتم فرار کرده با آمریکا رفته و از اون گفته بود که نه من با آمریکا نرفتم، من رفته بودم اونجا بچه‌م دنیا بیاد. یعنی توکلشون به آمریکاست، چون که بچه آدمی هر جا دنیا بیاد از همونجا میشه. بچه‌ش اونجا دنیا آورده که فردا ایران وضعش خراب شد بتونه فرار کنه بره. این متولیت آستان قدس رضوی است که توکلش به امام رضا نیست. یعنی همشون همینجورن. همین آیت الله قزوینی که یک فرد مشهوری است فعلا در کسایی که بر علیه اهل سنت پرچم بلند کرده، همین آقا پایش هر وقت میبینی که چمدون بسته رفته لس آنجلس. بابا آیت الله رو چطور لس آنجلس راه میدن؟ خب اونجا پای خودشون رو محکم کردن بر اساس قوانین آمریکا، یا زمین خریده، یا بچه‌ش اونجا دنیا اومده، یا بچه‌ش اونجا درس میخونه، یا بچه‌ش اونجا زن گرفته. یه کاری کردن که اگه چمدونا رو بستن که اگه فردا آستان قدس رضوی ازش خراب شد توکلشون به آستان ناقدس به اصطلاح اوباما و بوش باشه. این مشکل همیشه در تاریخ ما بود که ثروتمندا پولا رو دزدیدن و وضع مردم خراب کردن و مردم هم دیگه بیچاره مجبور شدن از کشور رفتن. خیلی ها رفتن. منتها اینجا یک مشکل دیگه بود که دقیقاً همون کاری که در زمان ما هست، یعنی یک طرف نفاق است، یک طرف فساد است، یک طرف دزدی است، از اون طرف به مردم زور میارن که آقا شما مسلمان درستی باشید. طبعا مردم از درون خالی هستن. الان بیدین ترین ملت دنیا، متاسفانه یک از بیدین ترین ملت های دنیا ملت ماست که اعتماد، خصوصا جوانا، اعتماد خود رو به علما از دست دادن. عین همین قضیه در دوره شاه سلیمان و شاه سلطان حسین هم بود. بعد از یک میان برنامه کوتاه بنده برای شما عرض میکنم که نقش علما در این دوره بدبختی و وحشت چی بوده. بسم الله الرحمن الرحیم. با سلام دوباره به شما بینندگان عزیز. قبل از اینکه به نقش علما در این دوره بپردازم، این نکته رو فقط بگم که شاه صفی که به اصطلاح نامش عوض کرده به شاه سلیمان، شاه صفی دوم یا شاه سلیمانی که اسم خودش عوض کرده، این خیلی بیرحم بود، آدم شرابخوار و بیرحم، و در بیرحمی همیشه دستور میداد، گوش میبرید، چشم کور میکرد، دماغ میبرید و به طوری که همه ازش میترسیدن. و جالبه که وقتی که در بیرحمی در همون شرابخواری دستوری هم صادر میکرد باز یادش میموند. یکی از اطرافیانش این جمله معروف داره که میگه من هر وقت که به حضور اعلی حضرت مشرف میشم، وقتی که بیرون میام در دست به سرم میکشم که سر جاش هست یا نیست. اینقدر یعنی به جان خود ایمان نیستم که سر من رو برباد نده. طبعا در این دوره دیگه آدم حسابی، هرچند که مدت ها بود که ایران آدم حسابی نداشت، آدم حسابی دوره بر انسان باقی نمیمونه و وضع کشور روز به روز بدتر میشه. اما خوش شانسی شاه سلیمان این بود که 3 همسایه بزرگش، یعنی تیموریای هند، ازبک ها و عثمانی ها در حال جنگ داخلی بودن و دردسری براش درست نکردن. ولی با این وجود در بعضی وقتا که به هوشیار بود، بعضی از بزرگان باقی مانده بهش گفتن درباریا که اگر شاه توجه داشته باشه که اگر عثمانی ها به ما حمله کنند ما هیچی نمیتونیم جلوشون بکنیم، چون ارتش بر ما باقی نمونده، همه جا رو میگیرن. شاه گفته بود که اگه فقط اصفهان هم برام بمونه بسه. یعنی تنپروری بود تا آخرین درجه و به همین دلیل به شدت سعی میکرد که صلحش با عثمانی‌ها به هم نخوره و با اینکه چند بار اروپایی‌ها بهش پیغام فرستادن که اگه با ما متحد بشی میتونیم کربلا رو باز برات بگیریم، بغداد رو برات بگیریم، به اصطلاح قبول نکرد و به اصطلاح گفت که همینطور راحتی برای من بهتره تا اینکه من با عثمانی‌ها وارد جنگ بشم. و نقشه اروپایی‌ها که تا زمان شاه عباس موفق بودن، تا زمان شاه عباس که تونستن ایرانی‌ها رو بر علیه عثمانی‌ها تحریک کنن، در زمان این پادشاهان بی‌لیاقت بعدی نقش بر آب شد. خصوصا شاه سلیمان و شاه سلطان حسین اصلا علاقه به جنگ نداشتن، به آسایش و تنپروری و
این به فایده مسلمان ها البته تموم شد. چرا که میگه از یک پادشاهی که از یک عالمی پرسید که بهترین کار خیر چیست؟ گفت برای تو، پادشاه ظالم بود، گفت برای تو خواب نیم روزی که 2 ساعت مردم دست تو در امان باشن. پس عیاشی و شرابخوری و زنبارگی اینها در حقیقت به نفع مسلمان ها شد و باعث شد که اینها به کمک اروپایی‌ها نرن و عثمانی‌ها رو بیش از این. عثمانی‌ها دیگه در اون موقع ستون فقرات اسلام بودن. حالا نگید شما طرفدار عثمانی هستین، ما زبان ترکی هم نمیدونیم و کشور ترکیه هم تا حالا ندیدیم، ولکن قضیه در اسلام و کفر هستش. اونها ستون فقرات اسلام بودن، در حال جهاد با اروپایی‌ها بودن. قسطنطنیه رو که پیغمبر وعده کرده بود که لشکر خوب فتح میکنه و پادشاهش هم پادشاه خوبه، همون سلطان محمد فاتح از بزرگترین پادشاهان عثمانی‌ها فتح کرد. و اصلا که این صفوی‌ها پیدا شدن به خاطر همون فتح قسطنطنیه پیدا شدن. من گمان میکنم شاه سلیمان، شاه اسماعیل صفوی یک توطئه از اونها بوده، چرا که اینها به دست سلطان محمد فاتح خیلی از اون مسیحا از بین رفته بودن، خصوصا مسیحیان ارتدوکس که تا حالا هم سر بلند نکردن. پایتخت اینها چیز بوده، مثل که حالا شیعه و سنی با هم اختلاف دارن، همین ارتدوکسا و کاتولیکا با هم اختلاف داشتن. پایتخت این ارتدوکسا رو مسلمان‌ها فتح کردن، تا حالا همینا کمر راست نکردن، در اروپای شرقی و روسیه هستن و بسیار هم متعصب و کینه‌توز هستن. اینا همونایی هستن که مردم بوسنی رو قتل عام کردن و دشمنان بزرگ عثمانی‌ها بودن. به هر حال حالا ما تاریخ عثمانی رو بررسی نمی‌کنیم. قصدم این است که این خواب نیمروزی و این عیاشی اینها به فایده عثمانی‌ها و در نهایت به فایده مسلمان‌ها در اون دوره تموم شد. منتها در خود ایران مشکل ادامه داشت. چرا؟ برای اینکه این آقا چیزی داشت، خود کمربند این را هم آقای محمد باقر مجلسی بسته بود. آقای محمد باقر مجلسی شیخ الاسلام اینا بود، مثل یعنی مفتی اعظم، همونقدر قدرت شاید بیشتر داشت و روز به روز قدرتش به خاطر این بیشتر میشد که شاه گاهی سعی میکرد پیش مردم خودشو نشون بده چیز به اصطلاح که من دیندار هستم، یا به خاطر خودشم. این محمد باقر مجلسی خدمتی به مذهب شیعه کرد که شاید کسی دیگه هرگز نکرده باشه، غیر از کتابایی که نوشت. یکی از امور کار خوبی که یا کار بدی که کرد این است که صوفی ها رو این از بین برد. صوفی ها هر چی بود شاه صفوی رو مثل خدا میدونستن. این یک نهضتی درست کرد، صوفی ها رو کافر گفت و در این کارش موفق بود. حتی برای پادشاه همین شاه سلیمان نوشتن که آقا این محمد باقر مجلسی که میگه صوفیا کافرن، یعنی پدرای تو رو میگه کافرن، پدرای تو همه صوفی بودن. و این در جواب گفته بود که پدراش صوفیای کامل بودن، شما نمیدونم دجال هستید. از این حرفا بالاخره بیرون کشیدن صوفیا از صف طرفداران شاه صفوی خیلی به فایده مسلمان ها بود. چرا؟ که دیگه شاه صفوی هم مقام معنوی خودش رو از دست داد و ملاها که فقط در وقت پولداری باش بودن، وقتی که جنگ شد ملایی در کار نبود، همه فرار کردن. مثل فردای ایران که اگر جنگی بشه، اگر شما ملایی رو در میدان دیدید، در کف دست من موی دیدید، ملایی رو هم در میدان خواهید دید. های بگه آقا با چه جرأتی حرف میزنی؟ و همون جرأتی که در جنگ ایران عراق دیدم. در جنگ ایران عراق که 8 سال دوام داشت، شما یک ملا رو دیدید که کشته بشه؟ اگر به زور شربت شهادت رو در تهران در حلقش ریختن، اون حرفی جداست. در جبهه‌های جنگ دیدید؟ پسراشون رو دیدید؟ ندیدید. اینها مرد جنگ نیستن، اما صوفی ها مرد جنگ بودن. حق آدم بگه. صفوی ها به کمک صوفی ها حکومت نگه داشتن و وقتی که جناب محمد باقر مجلسی این انقلابشونو از نصیری های اون روز، علوی های اون روز دوز دیدن و 12 امامی کامل درست کردن. درسته که اینها 12 امامی بودن از اول، ولکن صوفی 12 امامی بودن. یک عقاید خاص به خودشون داشتن، نماز و روزه و این چیزا رو نمیدونستن چیه. شراب براشون آزاد بود، لواط براشون آزاد بود. بالاخره این تونست چارچوبی بده. منتها آزار اهل سنت رو همونطور ادامه داد. در زمان شاه عباس یک چشم پوشی شده بود، خصوصا در جاهایی که سنی‌ها زیاد بودن، یعنی در مرزها. شما میدونید که در مرزها همیشه سنی‌ها بودن، چون که به زور ایران شیعه شده بود. همیشه در جایی که قدرت دولت کم میشد اونجا سنی باقی بود، مثل قندهار، مثل هرات، مثل نمیدونم کردستان. شاه
محمد باقر مجلسی که شیخ الاسلام بود کم کم قدرتی زیاد شد، خصوصا در زمان شاه سلطان حسین که وزیر شد تقریبا، این دستور میداد که با سنی‌ها بدرفتاری کنن، همشون شیعه کنن. طبعا سنی‌ها دیگه فرار میکردن، قبول نمیکردن. بنده به خاطر دارم از ظلمی که اینا کرده بودن، چون که از یکی از طایفه‌های اینها قاجار هم بود دیگه. قاجار یکی از که بعدا به حکومت رسیدن یکی از همین صفوی‌ها بودن. یک بار یادم میاد که در بین کابل و جلال آباد در زمانی که حکومت مجاهدین ملوک الطوایفی بود، بنده میرفتم در اتوبوس، این مجاهدین به اصطلاح سرخود که از یکی از احزاب بودن، احزابی که اونجا رو داشت، هفت حزب بودن دیگه، ملوک الطوایفی بود. ماشین گشت، تو ماشین یک کیسه یک بابا پیرمردی رو دید، یک چیزی بهش گفت و پیرمرد هم جوابش داد. وقتی که این پیاده شد، این آقایی که نام مجاهد به سر خودش داشت، این پیرمرد گفت که اینها از قجر هم بدتر هستن. برای من جالب بود که از قجر که هم قاجار میگه، از قجر هم بدتر هستن یعنی چه؟ باز من از دوستای خودم که پرسجو کردم، گفت ها، کولی های پکتیا وقتی که میخوان بچهای خود بترسونن، پکتیا یک منطقه تو افغانستان دوره، از قندهار هم خیلی دورتر، طرف به اصطلاح هنده، میگه بچهای خودی که میخوان بترسونن که دور نره، میگه که بدو که قجر اومد. یعنی قاجار و صفوی برای اینها یک لولو خورخوره شده بود. مردم یعنی فرار میکردن دست اینا، میرفتن دورتر و دورتر. ولکن این ظلم اینها باعث شد که اهل سنت دیگه همش که نمیتونستن برن، کینه اونایی که تو قندهار و هرات اینا بودن، کینه شدیدی از صفوی‌ها به دل گرفتن به خاطر کارهایی که محمد باقر مجلسی کرده بود. اما بابا محمد باقر مجلسی خودش هم یک آدم فاسد بود. یک بار اصفهانی‌ها به خونش حمله کردن. من تا حالا نتونستم بفهمم که علتی که اصفهانی‌ها به خونه این حمله کردن چی بود، اما اینو میدونم که آدم پولداری بود، کنیزاش حریر میپوشیدن، حریر کنیزش میپوشید دیگه. ببین چقدر وضع این خوب بود. البته ما افسوس نمیخوریم در مقابل آتش جهنمی که برای خودش خریده، حریر پوشیدن کنیز یا دو روز بودن با کنیز لذتی نیست که بیارزه، لذتی نیست که بیارزه. بله، در مقابل آتشی که برای خود خریده بود، این لذتی نیست که دو روز با کنیزی بودن، کنیزی که حریر پوشیده یا کنیزهایی که حریر پوشیدن، به این لذت بیارزه اون آتش دائمی جهنم. محمد باقر مجلسی علاوه بر این بر زرتشتی ها و نمیدونم یهودی ها و ارمنی ها هم سختگیری کرد. یعنی سعی کردن علمای شیعه دیگه، حالا خود آدمای خیلی به اصطلاح مؤمن جا بزنن و از پاپ هم کاتولیک‌تر شدن، چیزی که اسلام هم اجازه داده اینا اجازه نمیدادن. قرنها بود که زرتشتی ها در ایران زندگی میکردن، کسی بهشون کار نداشت، حتی همین صفوی ها. اما از زمان محمد خان مجلسی، محمد باقر خان مجلسی دستور داد که باید هیچ زرتشتی رو، ما میگه اهل کتاب قبول نداریم، همه باید مسلمان بشن. مرداشون رو میگرفتن، خطا نمیکردن دیگه. مردم بیچاره فرار کردن. اون وقت است که اینا فرار کردن رفتن هند، اکثریتشون فرار کردن از ایران رفتن. یهودی ها رو میگفت که نمیدونم باید پیرانتون پشت رو بپوشید، یه چیزای عجیب غریبی. البته نشاندار کردن اهل کتاب به طریقه محترمانه شاید که به اصطلاح عیبی نداشته باشه، اما این به طریقه غیر محترمانه به کار می‌برد. مثلا میگه یک کفش دیگه رنگ باشه، کفش دیگه رنگ باشه. همینطور ارمنی ها هم خیلی اذیت کرد و باعث قتل عام عده‌ای از یهود هم شد که اینها همه به اصطلاح تأثیر منفی گذاشت بر وضع اجتماعی ایران. چرا؟ وقتی که شما آزادی ندی، حداقل از آزادی مذهبی، منافقت زیاد میشه و همونطور که خواهیم دید در دوره بعد، یعنی چند سالی نگذشته بود که همین با محمد باقر مجلسی، حیف که 2 سال زودتر از اومدن افغان ها مرد، تا حیف برای این میگم که زنده نبود تا کاشته خود رو درو کنه. اما ملاهاش درو کردن وقتی که این ظلم ها رو کرد. افغان ها که به شهر اصفهان ریختن، 10,000 ملا رو فقط در اصفهان کشتن. من ببین هم ملا در اصفهان چی میکرده؟ 10,000 ملا، اگه همینا یک لشکر درست میکردن میتونستن افغان ها رو شکست بدن. افغان ها که مگر قندهار چقدر جمعیت داشته؟ منتها اینها مردان جنگ نبودن، بلکه مردان زر و به اصطلاح مکر بودن. ما البته در برنامه بعدی وقتی که به زندگی شاه سلطان حسین رو خواهیم گفت، بیشتر به نقش علمای اون دوره ترکیز میکنیم، چرا که علما تا حالا دارن به ما حکومت میکنن. اما فقط مونده که ما مرگ
شاه سلیمان رو درباره صحبت کنیم که البته گویا صحبت کردیم که به بیماری نقرس مرده. یک بیماری است که بیماری پولدارا مشهوره، در پا انسان رو با درد شدید از خواب میپرونه و خداوند ما عادل هست. انسان که طغیان کنه خداوند براش لشکرهای خودش رو مسلط میکنه، اگر که دشمن بهش مسلط نکنه یک میکروب بهش مسلط میکنه و این به شدت آزار دید از این بیماری دردناک. حالا علاجش هست ولی در اون دوره علاج این بیماری نبود و مرد و این رحم به این امید که شاید حضرت معصومه که در قم مدفون است ایشون رو شفاعت کنه. آیا میدونیم مدفون است یا نیستم؟ تازه اونم هیچ کس باور نمیکنه، چون همه امامزاده ها رو خود صفوی ها ساختن، بردن در اونجا دفن کردن که شاید اون شفیع بشه و خداوند شرابخوری، شرکیات، نمیدونم قتل، چشم کور کردن ها، جنایات، ظلم به زنها و هزاران گناه دیگرش رو ببخشه و هیهات از این آرزوی باطلی که بهش دچار بودن. تا برنامه بعدی که درباره آخرین پادشاهی که در صفوی که در اصفهان حکومت کرده، یعنی شاه سلطان حسین صفوی که حکومتش به دست افغانها از بین رفت، افغانهای قندهاری، برای شما صحبت کنیم. تا اون وقت شما رو به خداوند بزرگ میسپاریم. الله حافظ و نگهدار همه شما باشه. خوشحالم که در خدمت شما هستم با برنامه‌ای درباره تاریخ ایران، درباره تاریخ دوره صفوی، تاریخ دوره‌ای که زندگی ما و شما رو عوض کرد، هرچند که این سلسله ظاهراً از بین رفته. اتفاقاتی که تقریباً 500 سال پیش رخ داده امروز بر زندگی همه ما و شما تأثیرش هست. به سلطنت رسیدن اولین شاه صفوی به نظر من یک سکوت عامدانه در ایران در مورد سلسله صفوی هست و هر چیزش رو کوشش میکنن که به ما نگن. بعضی چیزها و خیلی چیزهای مهم رو از ما و شما مخفی میکنن. اما شما میدونید که 500 سال قبل نامی از روحانی نبود، از روحانی شیعه در ایران نبود، نام و نشان و اثری ازش نبود. نه کسی حجت الاسلام میشناخت، نه کسی آیت الله رو میشناخت، نه اسمها همه جدید، آیت الله عظما رو میشناخت، مرجع تقلید، اینا چیزایی نبود و هیچ کس به طور مطلقاً اینجور مردم رو نمیشناختن. پس ما باید اینها رو بشناسیم.